بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به پاسخ به آن بپردازیم. اولین سوالی که مطرح شده این است که بیننده به هر حال فرمودن اگر پدری فرزند خودش رو بکشه و آیا دادگاه میتونه قصاص کنه؟ آیا دادگاه میتونه پدر رو اعدام کنه به قصد اینکه این قتل تعمدی انجام داده یا نه؟ میگی که ما شنیدیم به هر حال که حالا اگر پدر فرزند رو بکشه این قصاص نخواهد شد و دادگاه نمیتونه اون رو اعدام کنه. حال اگر مادر پسر خواهان این باشی چطور؟ بله، دارن این مسئله زیاد به هر حال در کشور ما داره به هر حال مشاهده میشه که افرادهایی هستن یا پدرانی که به هر حال متاسفانه ها را به هر علتی این عمل رو به هر حال از دستشون در میره و انجام میدن. میدونید که خود قصاص گرفتن، مشروع بودن قصاص در دین در اصل برای یک نوع نظم بخشیدن و جلوگیری از هرج و مرج و فساد به هر حال اجتماعی که به بار میاد برای این هست و قصاص مشروع شده به همین قصد اصلا تا از خیلی به هر حال مفاسد اجتماعی جلوگیری کنه. ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. یعنی خود قصاص گرفتن در اصل حیات بخشیدنه برای شما، یعنی زندگی براتون میاره، زندگیتون رو رونق میکنه. یعنی ببینید یک قصاص گرفتن این معنا و مفهوم خاص خودش داره. قصاص گرفتن باز این چیز، ببینید اگر قرار شده که کسی رو بکشه و دولت اون رو به هر حال به عنوان مجرم اون رو مجازات نکنه، طبیعی است که حالا هواداران مقتول به هر نحوی که بخواد باشه برای اینکه به هر حال خواستهای درونی خودشون رو پاسخ داده باشن، طبیعی است که به هر اقدامی شاید چیه دست بزنن. خب به هر حال خداوند از این بشر آگاست که به هر حال چی در اون رو اشباعش میکنه. طبیعی است که ریخته شدن یک خون حالا به ناحق اون رو به هر حال اون رو دست بردار نمیکنه که بخواد حالا باش کنار بیاد با صاحب مقتول. درسته؟ در اصل برای جلو گرفتن، برای اینکه حالا اون به هر حال نیروی انتقام گیری از اطراف مقتول میخواد حالا بگیره، اون فرد قاتل رو به هر حال دستور میده شریعت که قصاص بشه اگر اونها مطالب این امر باشند. درسته؟ اما اگر که این سوء تفاهم نباشه که فساد پیش میاد و اینکه نظمی به هر حال یا بی‌نظمی پیش بیاد، این رو جلوگیری میکنه. ببینید اگر صاحبان مقتول راضی بشن به اینکه اون قاتل حالا بخشیده بشه، بازم میخواد به هر حال اونها رو یکم دلشون به دست بیاره، میگه خب پس دیه باید بهشون بدن. فمن عفی له من اخیه شیء فاتباع بالمعروف و اداء الیه باحسان. درسته؟ پس اگر بخشیده شد حتما چیکار کنه؟ میبایستی چیزی به اونها بده تا اینکه اینها رضایتشون حاصل بشه و به دست بیاد، دست به هر حال فساد اجتماعی نزنن، این که هرج و مرج در جامعه پیش نیاد. حال اگر در یک مصیبتی واقع بشه از این قبیل، ظاهر نباشه این مقصد رو که حالا سبب به هر حال قتل و کشتار و فساد اجتماعی بشه، مثل حالا قتل یک فرزند به دست پدرش به عنوان مثال. خب طبیعی است که پدر خودش به هر حال خاطرخواه فرزندش هست که میخواد حالا انتقام بگیره از شخص قاتل ها. اگر قاتل خودش باشه چیه؟ خب این پیش نمیاد. حالا مادر هست که طبعا
میتونه به هر حال مطالبه کنه این امر رو. اما بازم چی، از اونجا که شوهر از پدر فرزندش هست، فکر نکنم که تا اون اندازه حالا که یک فرد اجنبی باشه بخواد انتقام بگیره ازش، بخواد انتقام بگیره. اینجاست که فقها در این امر چیه، به دو گروه تقسیم شدن تقریبا. گروه اول جمهور هستند که میگن حالا پدر قصاص نمیشه، مگر میشه که یک پدر بخواد فرزندش رو به این سادگی بکشه، مگر اینکه حتما حالا بودنش براش وبال بوده واقعیتش در جامعه خودش. درسته؟ پس اینجاست که حال اگر بعد از قتل حالا مسئله دیگه براش مترتب بشه از دیه و اینها، اما خود قتل یعنی قصاص براش چه اجرا نمیشه. این رأی جمهور فقها است. اما بعضی از اهل علم هستن که میگن که چنون چیزی نیست. بعضی از مذاهب‌های اسلامی چنون چیزی نیست که حالا پدر باشد یا هر کسی باشه حتما قصاص میشه. و اون دلیل جمهور که میگن که لا یقتل والد به ولده، این معمولا حالا از اهل اختصاص، هرچند که اون رو از بزرگان اهل اختصاص این رو ضعیف دونستن و این رو درش به هر حال قیل قال گرفتن که این حدیث صحیح نمیشه، زیرا که ما هیچ دلیلی قوی از قرآن نداریم که شخص قاتل اگر پدر باشه اعدام نمیشه، و همچنین از سنت صریح و متفق علیه باشه بین اهل حدیث که حالا پدر کشته نمیشه هم ما نداریم، مگر به هر حال اون از بعض روایتی که اومده بعض اون رو از آثار گرفتن، از اقوال به هر حال بزرگان مثل حضرت عمر و دیگران گرفتن و نه یک به عنوان یک حدیث. هرچند که بعضی از محدثین ما از معاصرین اون رو به یک نحوی اون رو به حسن و همچنین صحیح لغیره علی کل حال به یک نحوی اون رو معرفی کردن، اما عموما خالی از به هر حال از نقص و عیب و اینها و از قیل قال نیست. اینجاست که گفتن این دلیل وجود نداره بر این که والد کشته نشه. به هر حال هر کسی که کسی رو بکشه حتما میبایستی چیکار بشه؟ باید قصاص بشه و پدرم جز اونهاست. این رأی دوم هست که در مقابل این رأی قرار گرفته. مثلا امام مالک رحمه الله یا از امام مالکی اینه است که پدر کشته نمیشه اگر مشخص بشه که قصد عمدی کشتن فرزندش نداشته. مثلا حالا تیر در کرده، شاید بهش خورده یا کشته باشه، نمیتونیم بگیم حتما. اما اگر که اون رو دست پاش بسته و اون رو به هر حال حالا زده که به یک نحوی چیزی که کشنده باشه، مثلا زده سرش و مسائلی که حالا مطمئن باشیم این رو تعمد داشته در قتلش، در کشتارش، پس حتما اعدام میشه. این مذهب چیه؟ امام مالک است رحمه الله. اما از معاصرین شیخ عثیمین رحمه الله از معاصرین که میفرمایند که پدر هم در اصل حتما اعدام میشه و قصاص گرفته میشه بنا به عدم صحت حدیثی در منع این امر، زیرا که حالا پدر هم به هر حال قاتل هست و قاتل هم دستور است که ما چی بگیم؟ که قصاص بگیریم. کتب علیکم القصاص فی القتل، و اینم جزء قاتل هست و حتما میبایستی چی؟ قصاص گرفته بشه. و اینکه بگیم حالا پدر سبب وجود فرزند شده، پس نبایستی فرزند سبب اعدام اون بشه. میگه که قشنگ میگه، جواب میده، میگه که فرزند اینجا سبب اعدام پدرش نشده، خود پدرش هست که در اثر قتلی که انجام داده سبب اعدام خودش شده. درسته؟ پس عنوان ایشون رأیشون بر این هست که پدر هم طبعا قابل پیگیر هست و حکم قصاص برش صادر میشه اگر خصوصا ثابت میشه که این عمدن این رو چیه به قتل رسوده و سزاوار قتل نبوده اون فرزند و این رو این کارو کرده، به هر حال هر فکری که داشته. و همچنین این حکم برای مادران هم همینطور است، فرق نمیکنه بین مادر و پدر. پس همچون که پدر حالا علما در قیل و قال دارن برای اعدامش، برای قصاصش، همچنین برای چیه؟ مادر. پس عموما ایشون چیه؟ بازخواست میشن و بنا به این رأی به هر حال ایشون قصاص میشن برای نسبت به برادری که حالا این سال کرده باشن. امیدوارم که جوابتون رو گرفته باشین. یک سوالی است که
سال دیگری است که میفرماید اگر کسی به هر حال قسم خورده باشه که کاری انجام نده و میدونه به هر حال اشتباه کرده، میخواد که حالا کفاره اون رو کفاره متحمل بشه، پول هم داره به هر حال اما فعلا دسترسی نداره بهش، یعنی نمیتونه اون رو جابجا کنه به هر علتی. حالا ما کار دنبال علتش نبودیم و نیستیم. و آیا میتونه روزه بگیره به جای این کفاره قسم؟ و میدونید که کفاره قسم مراتب داره. خداوند میفرماید در قرآن که لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولكن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فكفارته اطعام 10 مساكين من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحرير فمن لم يجد فصيام او تحرير رقبه فمن لم يجد فصيام 3 ایام. میفرماید که خداوند مرتب این بیان میکنه کفارش چطوری هست. میفرماید که طبعا خداوند از اون حالا اون که به زبانتون میاد تصمیم ندارید، اراده قلبی ندارید در قسم خوردنش، ببینید لطف و کرم شامل حال خودمون شده که بخشیده. حالا من نه والله به خود من کارو نکردم مثلا، حالا معمولا میگن دیگه درسته، پس این میگه جز قسم حساب نمیاد، هرچند که انسان نبایستی تا این حد متساهل باشه و خداوند رو و اون کریم و خالق منان که عبادتش میکنه در هر مسئله بخواد اون رو به هر حال حالا بر زبان بیاره که و میدونید که قسم یعنی به حساب تثبیت کردن گفتارتون یا کردانتون هست بر با به حساب تأکید با یاد کردن نام کسی که هم شما و هم طرف سامع شما اون رو به بزرگی و به هر حال میشناسن و مدیونش هستن. درسته؟ پس که اون مطمئن بشه که شما دارید که به هر حال به وعدتون وفا میکنید، مثلا اگر وعده باشه یعنی که اون چیزی که میگید درسته. پس سزاوار نیست که در هر امری که حالا میسوری ما بخوایم که حالا یک قسمی هم بذاریم روش. درسته؟ و این صحیح نیست و این جالب نیست و قشنگ نیست. اما خداوند با وجود این لطف و کرمش شامل حال من و شما شده و فرموده که لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم. این لغو هست، این به حساب نمیاد. اما اون چیزی که شما اراده قسم کردید دیگه طبعا میبایستی پاش وایسید. درسته؟ بس میبایستی بهش عمل کنید. اگر نتونستید عمل کنید یا اینکه بهتر بود که عمل نکنید به نظرتون، فکفارته اطعام 10 مساکین. پس کفاره داره و کفاره برات بپردازید. این که یک غذا دادن 10 مسکین هست که من اوسط ما تطعمون اهلیکم از غذای متوسطی که میخورید. اینطوری است که حالا حتما نوع اعلای غذایی که میخورید حالا در طول ماه یا سال و اون رو اختیار کنید و نه هم ادناش بلکه وسطش. درسته؟ او کسوتهم، یا اینکه اگر شما نتونستید غذا بدید بخاطر لباس بدید، میتونید لباس کاملی بهشون بدید. 10 نفر 10 تا فقیر، حالا 10 وعده غذا به یک فقیر یا 10 نفر غذا در یک وعده شریکشون میکنید، به هر حال این میشه کفاره. حالا اگر که اینم نتونستید خواستید برده آزاد کنید، میتونید برده هم آزاد کنید. اگر هیچ کدوم از اینا نداشتید، اینا همه مالی هست دیگه، میدونید که اینها همه جزای مالی هست. درسته؟ عبادت بدنی نیست درش. میگه حالا اگر نتونستید چیکار کنید؟ فصیام 3 ایام، فقط 3 روز بگیرید. اشتباه نشه که بعضی از دوستان ما، بعضی از عزیزان، بعضی از بینندگان ما این سوال براشون پیش میاد و اصلا فکر میکنن که برای کفاره سوگند فقط کافی هست که انسان 3 روز روزه بگیره. نه خیر، اینطور نیست. اول مخاطب این شما که حتما چیکار کنید؟ از مالی بر دوش بگیرید. ظاهرا ما یک برنامه داریم، بعد از برنامه مطلب رو کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم برمیگردیم به مطلبی که دنبال میکردیم درباره قسم بود و کفاره قسم. و گفتیم که در اصل کفاره قسم یک بار مالی هست که انسان میبایستی آن رو به دوش بکشه. حالا غذا دادن هست یا لباس دادن هست یا آزاد کردن یک برده. حالا اگه کسی اینها رو نداشته باشه در اون زمان که میخواد حالا این
کفاره رو متحمل بشه، خب دیگه میتونه در مقابل اینها 3 روز روزه بگیره و از قسمش در بیاد. واحفظوا ایمانکم هم داریم که طبعا انسان میبایستی پایبند باشه به قسمی که میخوره دیگه، مگر اینکه حالا انجام ندادنش بهتر باشه و استدلال نکردن در این امر چیه بهتر باشه، حالا میتونه کفاره رو متحمل باشه. پس حالا سوال برمیگردیم سوال این که برادرمون یا خواهرمون میفرمایند که من پول دارم اما به دسترسی بهش ندارم، حالا به کار انداخته در یک محلی در جایی، به هر حال نمیتونه برداره الان و شاید 1 سال به هر حال عهده‌دار شده که تا 1 سال دست نزنه مثلا، حالا چه کار میتونه؟ آیا میتونه 1 سال صبر کنه بعد کفاره بده؟ زیرا که الان به هر حال سوگندش رو به هر حال نادیده گرفته دیگه. میگه که جمهور علما بر اینن که تا کسی که پول داره و حتما حالا بهش در دسترسی هم که نداشته باشه، میبایستی اولا پول بده. کسی که پول داره پول حتما میبایستی بده و حق نداره منتقل بشه به روزی گرفتن و به حساب جزای بدنی، اکتفا کردن به جزای بدنی، بلکه حتما میبایستی پول پرداخت کنه. حالا این 2 صورت میتونه داشته باشه، یا اینکه قرض بگیره از کسی، به هر حال چک بهش بده برای چند ماه بعد که ایشون بدونه پول خودش رو بگیره مثلا، حالا بره این کار رو بکنه، کفاره خودش رو بپردازه، غذا بده و یه لباس بده. اگر نمیتونه قرض کنه، در مذهب شافعی این که میتونه صبر کنه و تا زمانی که به هر حال پول بهش برسه و بهش بتونه این خریداری کنه و پرداخت کنه. پس میبایستی صبر کنه حتما و حق نداره انتقال پیدا کنه به روزی گرفتن تا زمانی که ایشون مالک هستن و مال دارن، هرچند که الان در دسترس نیست براش، پس میتونه صبر کنه. این در مذهب شافعی است. پس این 2 راه داره، یا اینکه قرض بگیره و این رو ادا کنه و یا اینکه صبر کنه تا اینکه بهش برسه اون مالش و اون زمان بخواد چیکار کنه این رو پرداخت کنه. زیرا که تحمل این بار مالی نیاز نیست که حتما امروز باشه، بلکه علی تراخی هست، یعنی اینکه میتونه صبر کنه و تحمل کنه و زمانی که بهش برسه به هر حال انجام. تو نیست که حتما فوریت داره که باید امروز این رو پرداخت کنه، مثل کفاره ظهار. پس کفاره ظهار کسی نمیتونه به هر حال اول قسمت رو بشکنی به قول خودمون، یا اینکه بعد تحمل کفاره کنی. نه خیر، اول میواسه کفاره پرداخت بشه، بعد به هر حال سوگند رو باطل کرد. اما در بقیه غیر از ظهار اینطور نیست. میشه چیکار کرد؟ میشه حالا صبر کرد و به تأخیر انداخت، هر زمانی که میسور شد پرداخت کنید. در مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله میفرماید که نخیر، چون اون زمانی که الان شما به هر حال واجب شده براتون که بپردازید و پول در دست ندارید، میتونید روزه بگیرید. این رأی امام ابو حنیفه رحمه الله و قیاس میگیره از تیمم، که وقتی که شما میخواید نماز بخونید وقت رسیده، شما لازم نیست که حالا دیگه صبر کنید تا آخر وقت که شاید آب گیرید بیاد. الان آب نیست و میدونید آب نیست، میتونید تیمم کنید، نمازتون رو بخونید. حالا شاید 1 ساعت بعدم آب پیدا بشه، شاید، مطمئن نیستین البته، شاید پیدا شد، اون معنی نداره. اما خب علما میگن که نه، اون نماز وقتش معینه، درسته؟ اگر این کار نکنید وقتش میره از دست. اما اونجا نه، اون وقت نداره و شما مطمئن هستید که شما پول دارید، داخل خودتون میدونید که پول دارید، درسته؟ پس نمیشه این کار کرد. مثل که حالا فکر کنید شما آب دارید برای وضو گرفتن، حالا تو ماشین هست، ماشین فکر کنید 45 دقیقه میرسه و نماز عصر هم تا 2 ساعت دیگه وقت هست، درسته؟ حالا شما میتونید تیمم کنید؟ نخیر، درسته؟ صبر کنید تا اینکه آب برسه براتون، درسته؟ پس میگه که جمهور بر این هستن که شما نمیتونید تیمم کنید یا شما نمیتونید اینجا به هر حال از این مال پرداخت کنید و بخواید، حالا معذرت میخوام، شما نمیتونید اینجا روزی بگیرید، بلکه میبایستی صبر کنید تا از مالی که دارید پرداخت کنید، یا یعنی که پول بهتون برسه و پرداخت کنید. یک سالیس بیننده جدید ما میفرمایند که با برادرم شریک بودم، به هر حال کار تجارتی میکردیم، ایشون به هر حال وفات کردن و یک بچه از ایشون به جا مونده
و من نمیدونم حقیقی این فرزند رو پرداخت کردن یا خیر و من دوست ندارم که برادرم مدیون این امر باشن و آیا من میتونم از اون مالی که داریم با کار میکنیم با هم، یعنی کار میکردیم و الان در دست من دارم کار میکنم، بله، از این حقیقی خارج کنم یا خیر، تا برادرم به هر حال در آخرت مسئول این امر نباشه. بله، لطفاً توضیح بدین. تا زمانی که برادر شما با شما در حیات بوده و با شما بوده، طبعا حالا این ملک به ایشون برمیگشته و مال ایشون بوده و هر تصرف میکردین به هر حال با رضایتش، خب شما حق داشتین که به هر حال این تصرف میکردین و بهش خبر میدادین و طبیعی بود. اما امروزه دیگه با وفات ایشون و نبودنشون در میان شما، این مال منتقل شده به میراثبران. این دیگه حق میراثبران هست که در نحوه تصرف اون دارن میتونن تصمیم بگیرن. شما حق تصرف به جای اونها ندارید. حالا اینا کوچک باشن یا بزرگ باشن، مرد باشن یا زن باشن، به هر حال به مجرد این که حالا شما مدیریتی این گردش پول رو بر عهده دارین، این تجارتی رو بر عهده دارین، اینطور نیست که در سهم اونها بخواید شما چیکار کنید؟ تصرف کنید و به هر حال حتی در اعمال خیر هم که باشه شما بخواید تصمیم گیری کنید. پس اولا این مال برگشته، انتقال پیدا کرده به ورثه و ورثه اونها هستند که میتونن این تصمیم رو بگیرن و این کار رو و غیر از این کارهای دیگه رو انجام بدن یا انجام ندن. این برمیگرده به خود اونها. اما شما بخواید این کار کنید، نه. اولا حقیقت خودش سنته. اینطور نیست که حالا برادرتون مدیون باشن اونجا نزد خدا و مسئول باشن و پاسخگو باشن که چرا این کار نکردن. ایشون ترک واجب نکردن، بلکه یک سنت، یک مستحب بوده که انجام بدن. حد اکثرش اینه که ایشون اگر به فکر انجام این فعل نبوده باشن، یک اجر و یک خیر رو از دست دادن. درسته؟ این خیر و این ثواب این امر شامل حالش نشده. یا اینکه حالا یک فرزند شافی ایشون در آخرت نخواهند بود مثلا. درسته؟ پس این واجب نبوده که بگیم حالا میخواید شما رو این واجب رو ازشون بردارید. نه، حتی اگر نیت داشته که انجام بده اما فرصت پیدا نکرده، یا که تصمیم داشته در فلان تاریخ این کار رو انجام بده، حالا عمرش وفاداری نکرده، بدون شک و بنا به دلایلی که وجود داره و اصولی که هست اینه که ایشون اجر و ثواب براشون نوشته میشه. من هم به حسنت فلم یعملها. درسته؟ کسی که تصمیم کار نیکی بگیره و نتونه انجام بده، موانع براش پیش بیاد، یعنی که فرصت پیدا نکنه انجام بده، طبعا فله اجرها، اجرش براش چیه؟ کامل نوشته میشه. اجر اون فعل کامل براش نوشته میشه اگر اراده داشته باشه. پس این نیست که شما بگید حالا ایشون مدیون هستن و میخواید این دین رو ازشون ادا کنید در قیامت تا مسئول نباشن. به هر حال نه، چنین چیزی نیست، بلکه یک سنته و ایشون حالا ترک سنت شاید کردن که حالا نمیدونیم حقا که حالا نیت داشته. حالا به هر حال طبعا مسلمانان این نیت رو میکنن همیشه و براشون نوشته میشه ثواب و اجرش. مگر اینکه حالا شما بخواید از خودتون، از سهم خودتون براش این کار رو انجام بدید، از اونایی که به هر حال شما نمیدونید این چه کار رو انجام داده یا نداده، حالا شما میخواید این خیر رو انجام بدید و از خدا بخواید که به هر حال اجرش به ایشون هم برسه، مانعی نداره. این یک صدقه هست. شما میتونید نه در این هم خیلی صدقات دیگه هم انجام بدید و از خدا بخواید که اجرش به ایشون بده و به خودتون و پدر و مادر و دیگه. شما این رو میتونید. این مطلوبه انسان صدقه کنه و با مالی که داره صدقات کنه، خیرات کنه، به هر حال فقیر و فقرایی را تحت پوشش خود قرار بده و از خداوند بخواد که این اجر رو برای خودش و اهلش و پدر و مادر و به هر حال دیگر امواتش رو چیکار کنه؟ بنویسه. این کار بسیار جالبی هست، کار صحیحی هست و مانعی نداره و خوب هست، زیرا که مال خودتونه دیگه. شما تصمیم در مال دیگران نگرفتین. اما از سهم اون بچه برادرت بخواد بزنید یا سهم که حالا امانت نزد شماست، مال برادرتون که حالا وفات کرده، خدا رحمتش کنه، پس شما نمیتونید این کار رو بکنید. بله.
یک سوال که پیش میاد در همین باب این که اگر بچه به هر حال تولد بشه و فوت کنه، همون هفته اول فوت کنه، آیا باز عقیقه داره یا نه؟ میگه که حالا بچه‌ای که تولد میشه یا اینکه به هر حال چنانچه سوالتون فرمودید زنده میمونه و بعد فوت میکنه یا اینکه اصلا در حالت مورد تولد میشه. درسته؟ شما میدونید که اولا در شرع عقیقه روز چنانچه در احادیث اومده و روایت اومده روز هفتم هست که به هر حال این کار از صورت میپذیره، روز هفتم، نه قبل از اون. حالا چه حکمتی داره به هر حال ما والله اعلم کاری نداریم. درسته؟ پس روز هفتم سنتی که چیکار کرد؟ سرش رو اصلاح کرد و به وزنش به هر حال صدقه داد و همچنین به اون روز به هر حال گوشت تقسیم کرد، نه گوشت خرید بلکه قربانی کرد، بگیم که حالا یه نوع ولیمه داد، یه نوع عقیقه داد و حیوان رو ذبح کرد و گوشتش تقسیم کرد بین فقرا، بجز اینکه مگر اینکه حالا این گوشت حالا در عقیقه گفتن مستحب این صورتی که تفاعل به خیر بشه، به هر حال بدونی که حالا استخوان‌ها شکسته بشه اینها توزیع بشه یا اینکه دعوت بشه و مردم بیان بخورن. در اصل اینه که مردم بیان بخورن، حالا اگه به صورت اینطوری تقسیم بشه هم مانعی نداره. پس سنت اینه که اگر فرزندی قبل از روز هفتم فوت کنه بگیم بر اساس این روز هفتم داشته که بخواد قربانی بده، پس قربانی نداره. همچنین اگر فرزندی در حالت وفات تولد بشه هم پس قربانی نداره. درسته؟ زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماد در حدیث که میاره بگه اون عدد 7 رو چیکار میکنه؟ به هر حال ذکر میکنه لسبع. درسته؟ برای هفتمش عقیقه رو در نظر میگیره و دیگره و همچنین نامگذاری اینا روز هفتم تعیین میکنه. حالا اگر بگذره بخواد کسی بده مانی نداره، خب به هر صدقه هست. اما بگیم سنت این روزه، اون چیزی که مطلوب هست یا اون چیزی که معمول هست، مشروع هست، انسان کارش رو به نحو احسن انجام داده، همین که روز هفتم کار رو بکنه، بعدا بکنه مانعی نداره، ان شاءالله که این اجر براش نوشته بشه. اما قبل از این گفتن که حالا بازم اگر کسی بده فبه و نعمه، یک صدقه هست، حالا عجله کرده داده و الا میگیم مشروع نیست. پس بگیم که وقتی که کسی تولد شده باشه، حالا اگر که قبل از این فوت کنه و نده مشکلی ایجاد نمیشه براش، اگر بده بهتره. اگر در حالت وفات باشه خب چیزی نداره. درسته؟ و زیرا که حالا فلسفه و حکمت این که بشه چنان در یک حدیث است که به هر حال هر فردی که تولد میشه میگه این مرهون عقیقتش هست که روز به هر حال تذبح عنه یوم سابعه و یحلق و یسمى او کما قال صلی الله علیه و سلم، روز هفتم به هر حال این براش ذبح میشه این حیوان و نامگذاری میشه و سرش با همچنین تراشیده میشه. این روز هفتم هست. میگه که یعنی مرهون است، یعنی چی؟ یعنی این که در قیامت برای شفاعت کردن پدر و مادرش اگر عقیقه نداشته باشن خب شاید این کار رو صورت نپذیره. به هر حال این هست که خدمتشون عرض شد. پس اگر در حالت وفات باشه عقیقه نداره و مشکل نیست که پرداخت نشه. بله، ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه سوالی رو ان شاء الله سوال جدید خواهیم گرفت. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، آن این که اذان دادن برای نماز گذشته. گفتیم که به هر حال اذان خودش مستحب هست و سنت هست. بعضیا طبعا واجب کفایی گفتن و این جزء شعار اسلام هست و برای اعلان کردن به دیگرانی که وقت نماز رسیده. حالا اگه کسی برای خودش اذان نگه خب در حال مخالفت نکرده، اما اگر اذان یواشه که اذان بده برای خودش مانعی نداره. جمهور علما بر اینن که برای نماز کسی بخواد نماز خودش بخونه، تکی بخونه یا نماز گذشته بخونه، میتونه این سنت عمل کنه، میتونه سنت میشه براش که برای خودش اذان بگه، نه اینکه حالا بره پشت بوم و میخواد اذان بگه دیگه برای اعلام کنه برای مردم. نه خیر، برای خودش یواش اذان میگه و بعدم اقامه میکنه و نماز خودش رو میخونه. این مستحبه تا اینکه اجر و ثواب این براش چیه نوشته بشه. اما اگر که
حال اذان نده به اقامه اکتفا کنه هم مانی نداره و مشکل نیست. به هر حال این یک امر سنتی هست که حالا میشه براش نوشت. بعضی از علما بر اینن که نه، سنت نیست که اذان بگه، زیرا که اذان در اصل همون چنانچه خدمتتون اعلام شد، اعلام کردن به دیگران، اعلان نبودن وقت نماز هست برای افرادی که در خارج از مسجد هستند، برای به هر حال افرادی که در شهر هستند، تا اینکه در جریان این قرار بگیرن که الان وقت نماز شروع شده و بیان مسجد و نماز بخونن. حالا کسی که میخواد تنها نماز بخونه و یا نماز ازش فوت شده دیگه این چیزها نداره، خب به هر حال اقامه میکنه، نماز خودش رو میخونه. این هست که به هر حال گفتن که دیگه چیز به هر حال سنت نیست در حقش که بخواد حالا نماز بخونه. برمیگردیم به که سنت که اذان بگه. معذرت میخوام. یک برادرمون درباره حالا میگه که آیا جایز است که به پسر بچه‌ای که حالا به سن تمیز رسیده، یعنی از سن کودکی یا بگیم که از 2 ساله بیشتر عمر کرده، یعنی 5 ساله و 6 ساله باشه، میشه این شیر داد و این بچه به عنوان محرم خانواده به حساب میاد یا نه؟ میگه قضیه این قراره که من رفتم، به هر حال چون پسر برادرم میگه که مریض بوده، رفتم، یک خواهری داره بیان میکنه، میگه رفتم عیادتشون. به هر حال من خودم طفل رضیع داشتم، بچه داشتم که شیرخوار بوده، 8 ماه بیشتر نداشته و چون اون مریض بود بچه و هیچ چیزی هم نمیخورد، برادرم از خوب اگر میشه ببینم آیا میتونه شیر بخوره یا نه، شیر بهش بدیم. من به هر حال اون رو شیر دادم و چون مدتی هم در بین اونها بودم، در اونها، معمولا خب میتونستم این شیر بدم و این بچه رو که حالا عمرش 5 سال یا 4-5 سال بوده، من این رو شیر میدادم چون نمیتونست غذا بخوره. دیگه سوالش اینجاست که آیا این به عنوان پسر ما به حساب میاد، آیا فرزند ما، و این محرمیت به وجود میاد بین این بچه های من، این دختران ایشون و این پسر که حالا پسر داییشون باشه یا نه؟ در مسئله شیرخواری ببینید که در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که طبعا همچنان که از نسب به هر حال حرمت پیش میاد و حرام میشه، همچنان شیر اثر داره و این حرمت رو به وجود میاره. یعنی محرمیتی که به نسب هست، همچنان شیر، اگر شیر صورت بپذیره، کسی شیر بخوره، همین محرمیت چیه؟ به وجود میاد. یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب او کما قال صلی الله علیه و سلم. این که به سبب شیر خوردن اون چیزایی که با نسب حرام میشه، در با شیر خوردن هم چیه؟ حرام میشه. اما جمهور علما بر اینن که شیر خوردگی خود شرط و شروط داره. اینطور نیست که در هر زمان حالا شیر بخوره میگه این محرمیت پیش میاد. جمهور بر اینن که اولین شرطش اینه که اون کسی که شیر میخوره، بچه‌ای که شیر میخوره، حتما از در سنی باشه که شیر درش اثر داره، یعنی کمتر از 2 سال داشته باشه و غذای اصلی این بچه شیر باشه. این شرط اولش هست. شرط دومش اینه که این عمل تکرار بشه و بیش از 5 بار بشه. یعنی نه اینکه حالا به هر حال حالا نقل بشه از این جهت به این جهت، نه، بلکه حالا اشباع بشه، بخوابه، حالا عصر بر بگیره، بلند بشه، گرسنه بشه، بازم شیر بهش بدن، بخوابه، روز بعد همچنین، یعنی به این صورت 5 بار متفاوت این عمل صورت بپذیره و شیر بخوره، دیگه میشه حالا شروط به هر حال به جا اومده و اون آثار و اون اثری که شیرخوارگی داره چیه؟ طبعا به وجود بیاره از حرمت و به هر حال محرمیت بچه نسبت به اون فرزندان و نسبت به خود این پدر و مادری که به شیر دادن و از این مسائل. زیرا که در حدیثی که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که طبعا انما الرضاعة من المجاعة، یعنی شیر خوردن میبایستی در زمان شیرخوارگی و مجاعه و گرسنگی باشه که طفل گرسنه است. و همچنین میفرماید که حرام نمیشود از شیرخوارگی مگر اون چیزی که چیه؟ ما فتق الامعاء، اون چیزی که معده رو پر کنه. درسته؟ و کان قبل الفطام، و این که قبل از چیه؟ قبل از اینکه به هر حال از
زمان شیرخوارگی قبل از این صورت بپذیرید، قبل از 2 سالگی. درسته؟ اگر این شروط به وجود بیاد بله. از اون که این پسر بچه که شما فرمودین خب 5 سالش بوده، اولین سالش خب دیگر از زمان فطام معمولا که فطام حولین هست، 2 سال هست. به نص قرآن کسانی که میخوان شیر بدن چیه؟ حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعه. کسی که میخواد اتمام داشته باشه در شیر دادن و زمان شیرخوارگی بچه زمان تمام کنید، پس 2 ساله. درسته؟ این بچه طبعا 2 سالش گذشته، حالا 5 سال عمر داشته، شما به شیر دادین، آیا این محرمیت به ایجاد میکنه؟ بنا به رأی جمهور این محرمیت به حساب نمیاد. درسته که از نظر تعداد شما الان تعدادش زیاد شده، 5 بار بیشتر بوده، اما از اونجایی که سن مجاعه نبوده دیگه این اثر نداره. شیر خوردن شما درش اثر در محرمیت اثری نداره. در تعداد طبعا بعضی از علما هستن که میگه 1 بار هم اثر داره. 1 بار اگه بخوره بچه طفل، 1 بار هم که بخوره، مثلا امام ابو حنیفه رحمه الله به مجرد وصول این شیر در معده بچه تمام شد. اما جمهور بر اینه که نخواهد، میبایستی این بار این عمل 5 بار صورت میپذیره، دیگه میشه اثر داره. پس این پسر بچه الان به هیچ عنوان با دختر شما محرم نمیتونه باشه. حالا شما که حالا عمه ایشون به نظر میاد، خب طبعا مانی نداره، خب محرم هستین، محرم نسبی بودین دیگه، اما این در اثر شیر شما نیست. پدر شوهر شما به هر حال به عنوان پدر رضای ایشون به حساب نمیان و همچنین دختر شما محرم ایشون نیستن و ایشون هم محرم شما، محرم فرزندان شما نخواهند بود. پس این محرمیت اثری نداره که مجرد شیرخوارگی داده. اگر یک بچه‌ای که در سن کودکی شیر بخوره، طبعا با این شروط که عرض شد خدمتتون، دیگه اون بچه به هر حال عضوی از اعضای این خانواده به حساب میاد، فرزندی از فرزندان اون کسی که به شیر داده به حساب میاد. حالا اون شوهر اون خانم که پدر بچه بوده که شیر میخورد از مادرش، طبعا حالا به مجرد شیر دادن به این بچه دوم میشه پدر رضایی ایشون و این فرزند، این پسر که شیر خورده باشه از این خانم که در سن کودکی کمتر از 2 سال باشه، دیگه محرم همه بچه ها هست. حالا چه اونایی که از خودش بزرگتر باشن، چه اونایی که از خودش کوچکتر باشن، با اینها نمیتونه ازدواج کنه. اما برادران اصلی و خواهران اصلی خودش که از پدر و مادرش هستند به هیچ عنوان با خانواده اینها محرم نیستن و محرمیت ندارن و میتونن یکی از اونها با حالا پسری از اونها با دختری از این خواهران مادریش که شیر بهش داده میتونن اونها ازدواج کنن با هم دیگه. نسبت به ایشون حالا عروسی برادر و خواهرش خواهد بود، اما اونها با هم اجنبی هستند و هیچ محرمیتی بین اونها وجود نداره و اجنبی هستن، ولو اینکه حالا برادرشون از اونها شیر خورده باشن. این افرادهای نقل میکنن که اون کسی که ما بعد از این بوده یا ما قبل از این بوده، این حرام است، اون حلال است، این چیزی نیست. به مجرد اینکه این مادر شیر به این فرزند داده، پس این مادر براش به هر حال فرزندانی که شیر این مادر خوردن، فرزندانی که از این مادر متولد شدن، ولو از شوهر دیگه باشه، کلا هر کسی که محرم این خانم باشه که شیر داده، محرم اون بچه خواهند بود که از این مادر شیر خوردن. هر کسی میخواد باشه مانعی نداره. پس این محرمیت سرایت میکنه و این وجود داره و اینطور نیست که بگیم حالا ایشون دیگه زیاد که سوال میکنن زیاد این که حالا ایشون قبل از که شیر بخوره به هر حال 2 سال بزرگتره، آیا اونم براش محرم هست؟ بگیم که بله، به مجرد این که هر کسی از این مادر شیر خورده باشه چیه؟ محرم هست و درست است. فکر کنم که شاید وقتمون زیاد چندان وقت زیاد نباشه. حالا اگر بتونیم یک سوالی فقط، سوال به عنوان آخرین سوال، این که میگه که من داشتم وضو میگرفتن در بله. آیا در وضو گرفتن اگر در استخر که
به هر حال ما دوش بگیریم میتونم با اون آب وضو بگیرم یا نه و اینکه حتما باید ترتیب رعایت بشه یا نه، لطفاً برام توضیح بدین. ببینید شما الان دو موضوع بیان کردید، یکی وضو گرفتن از استخر است که حالا من نفهمیدم شما در درون استخر در حال شنا میخواید وضو بگیرید یا اینکه آبی که دیگران یا شما در شنا کردین میخواید از این آب وضو بگیرید، این آب درست است برای وضو گرفتن یا نه. حالا من به صورت خلاصه به هر دو به هر حال مطلب به صورت خلاصه جواب میدم تا اینکه جوابتون رو بگیرین. اولا اگر آب زیاد باشه، آب به هر حال میگن که از 2 قله بیشتر باشه، حال کسی ولو اینکه شما درش غسل کردین یا اینکه براش دوش گرفتین با این آب میخواید وضو بگیرین، مانع ایجاد نمیکنه، زیرا که بنا به هر حال فقها میگن که آب اگر زیاد باشه تغییر نکنه مانعی نداره، مگر اینکه آبی که زیاد باشه تغییر کرده باشه، چیزی درش ریختن که از جنس آب نباشه، حالا رنگش عوض شده، بوش عوض شده، به هر حال که تغییر درش ایجاد شده باشه غیر از کلور طبعا که از خودش گرفتن، این مانع ایجاد نمیکنه کلور، ولی طبعا نمیشه گفت که حالا آبی که درش چیزی وارد شده باشه بیش ازش در غسل و در وضو ازش استفاده کرد. اما اگر تغییر نکرده باشه مانع ایجاد نمیکنه، اگر تغییر نکرده باشه مانع ایجاد نمیکنه. اما سوال دوم شما این که اگر شما در استخر قرار دارید، شما در استخر دارید شنا میکنید، آیا میتونید وضو بگیرید؟ بله میتونید وضو بگیرید، وقت زمانی که آب زیاد باشه و آب طاهر باشه و مطهر باشه، یعنی میتونه انسان درش غسل کنه، غسل انسان به جا میاد، وضو چون به جا میاد، طبعا با اون آب میتونید شما چیکار کنید؟ ولو اینکه دارید غسل میکنید چه وضو هم بگیرید. حالا اینم میتونید که وقتی به هر حالا همانندی که وضو میگیریم دیگه، اول صورتتون رو بشورید، دستاتون بشورید، مؤسس‌تر کنید، بعد پاهاتون بشورید، به این صورت که ترتیب هست شما به جا بیارید، خب مانعی نداره دیگه، جای سوالی نیست. و یا اینکه شما بعضی از علما و فقها گفتن که بعضی به صورت حالا اینکه بله که چه زمانی شما میتونید که بدون اینکه شما رعایت ترتیب کنید وضوتون درست بشه. این یک به عنوان اینکه حالا میخوان امتحان کنن معلومات کسی رو، اینو سوال رو مطرح میکنن که آیا میشه این کار کرد یا نه. میگیم که بله، زمانی که شما حالا رفتین زیر آب، از اونجایی که آب سر بدنتون رو گرفته، شما میخواید حالا نیت به هر حال وضو داشته باشید، نیت وضو کنید. خب همون لحظه که نیت میکنید، به هر حال همون لحظه از اونجایی که آب همه بدنتون رو فرا گرفته یا همه اعضای وضو رو فرا گرفته، یک نواخت فرا گرفته، طبعا این عبادت به جا میاد و این حاصل شده و شما الان دیگه وضوتون صحیح هست و وضوتون درسته. پس به هر دو صورت انشاءالله اینکه چه در حالت حالا شنا دارید وضو میگیرید، ترتیب رعایت نکنید، در زیر آب رفته باشید، مانعی نداره، وضوتون درست هست. از این آب میشه وضو گرفت، بله، چون آب به هر حال تغییر پیدا نکرده، آب زیاد هست، شما میتونید وضو بگیرید، باز وضوتون درست هست. اما اگر آب کم باشه که کمتر از 2 قله باشه، انسان چیزی نباشه، دیگه صحیح نیست. دارن ما وقتمون تمام هست و همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب اليك. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.